بفرمایید کلچه نشد. بفرمایید کلچه نشد شد. بفرمایید کلچه نشد شد. خدمت شما بکرم مصرف سرای برق محافظ سیم شهر نژادش اینه نژادش علفه غلامی جام اگه از اون نوکی بیاردی اونه زنگ بزن اگه از اون نوکی بیاردی اونه زنگ بزن از اونجا هر طرف کنی من زنگ بزن عجب کیا میدار بیمو چیزی میخواه خانمی مشکلی شنده معنی